فلسطین غرق در خون است، عرب مشغول عیاشی، ز دستی خیل عیاشان که کاری بر نمی آید. بسینه حبس و گردیده صدای مسجد الاقصی، خروشی نعره تکبیر از این منبر نمی آید. صلاح الدین ایوبی ز خوابی خوش نمی خیزد، نوای فتح و پیروزی از این سنگر نمی آید. فضا تاریک و مغموم است و ماهی بر نمی آید، طلوع صبح خوشبختی در خاور نمی آید. صدای مادری مظلوم زبان کهکشان بگذشت،